یکی بود یکی نبود، زیر دود بود یه خاک کبود، یه وطن با غرور و امید تا که افتادن یه عده بهش مثل شپش که چسبید. کارتر فروخت ما رو با لبخند، خون پرید بالا با یه نقشه ای چرک و بند، اومد با عمامه با دود و نیرنگ، وطنو کرد قبل مردم شدن بیرنگ. اینا ایرانی نیستن، نسل عرب زادن، با چفی و چاق افتادن به جون وطن، زال و تورک خونا رو میمکن، یه مش دزد با فتو میزنن. رضا شاه میدونه سینا از سرطان پس درن، کاش ریشتونو میسوزون تا نسل بعد نپرن، باید همونجا همتونو میریخت تو چاه تا امروز نخوره این ملت ننگ و سیلی و آه. کشورو کردین لجن، خیابون شده تابوت، بچه هامون مردن، شما نشستین تو سکوت، ریدم به هرچی دین و امام زاده است، خستم به مادرها، روز حساب نزدیک پفیوز پس. به اسم دین دزدی و خون با قرآن ساختی تابوت و قانون، دادی ایرانو به روس و چین، فروختی به بیگانه ها تن وطنو پاره کردی زیر پوتین. دوتا گاوه بی صدا از قلم میترسی، از بکس حقیقت تلخ میخوای ما کور بمونیم، بترسیم از هر درخت، ولی ما وایسادیم با مشت با خشم با درد تا بندازیمتون تو چاه با جسدای بی سر. شکنجه و باتوم حکومت ترس، ملتو خفه کردی با قبر و مرگ، اما حالا ما بیداریم، نه با فریب نه امام نه دروغ نه وعده عجیب، به اسم غیرت پاشیدی اسید، با حکم و طناب ساختی قبر جدید، ولی ما هستیم با خون با درد و میری با ننگ، ما میمونیم تا آخر نبرد. کشورو کردین لجن، خیابون شده تابوت، بچه هامون مردن، شما نشستین تو سکوت، ریدم به هرچی دین و امام زاده است، قسم به مادرها، روز حساب نزدیک پفیوز پست. آخونده حیوان نیستن، حیوان شرف داره به اینا، گفتن حیوان به اینا توهینه به حیوونا. یه مش لجن انگل رو تن ایران، نفرین شدن واسه ایران، واسه جهان، واسه هر انسان. اگه دین اینه که بسوزه زن تو آتیش حجاب، ریدم رو دین، رو پیغمبر، رو کتاب، دین من انسانیت، نه امامه و چاق و زور، نه سنگسار نه شلاق نه بهشت پر از سور. کشورو کردین لجن، خیابون شده تابوت، بچه هامون مردن، شما نشستین تو سکوت، ریدم به